گاهی وقتا ایده از مردم تصور میکنن که نه ببینن پیامبر چطور زن ستیز نبوده، گفته که زنان هم بی‌عقلن هم بی‌دین. اما حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم که بخاری روایت کرده که میگه ناقصات الدین و العقل، زنان ناقص الدین و ناقصات. معنای این گپ چیست؟ خیلی ها وقتی نمیتونه این قضیه رو بفهمه میخواد سر حدیث اعتراض بکنه و حتی جاهلانه تصور میکنه که ما بسیار چیزا فهمیدیم. ها راست میگن شما اومدین بخاری دفاع میکنین، ببینید در بخاری چی پای وجود داره، ناقصات العقل و دین یک نمونهش. این بیعقل تصور میکنه که اینمی حدیثی که رد بکنه می خیلی خوب است، در حالی که وجودی حدیث خودش در حقیقت نکات بسیار بزرگی را برای انسان بیان میکنه در مورد اندیشه اسلام. او چیست؟ الله تبارک و تعالی بر زن و مرد برای هر دو هم عقلانیت داده هم عاطفه داده. اما مسئولیت های شرعی یک مرد به گونه است که عقلانیتش به نسبت عاطفیش باید بیشتر باشه و به همین خاطر مردها به نسبت زنها عقلانی ترند. این گپ هرگز به معنای اهانت به زن نیست. زنها به نسبت مردها عاطفی ترند. چرا عاطفی ترند؟ به خاطری که مسئولیت هایشان مسئولیت های عاطفی است. زنها خوب عقل دارن، تو کسی فکر بکنه که زنها بی عقلن، این طور مفهومی از این حدیث گرفتن مردود است، بلکه زنها هم عقل دارن هم عاطفه دارن. خو عاطفه زنها به نسبت عقلانیتشان غالب است، عقلانیت مردها به نسبت عاطفیشان بیشتر است. نه عقلانیت بیشتر مردها دلیل بر برتریتشان هست و نه هم عاطفی تر بودن زنها دلیل بر چیشان است، دلیل بر برتریتشان است، بلکه وجود این تفاوت یک ضرورت است. اگر زنها عاطفی بیشتر نمی داشتن، مسئولیت هایی که الله متعال برایشان سپرده بود اونها را ادا کردن نمیتونستن، این سرشان ظالم بود. الله متعال در قرآن کریم نعمت‌های زیادی را ذکر میکنه، از جمله بزرگترین نعمت‌هایش قرآن کریم را یادآوری میکنه و باز بر انسان مسلمان میگه انسان مسلمان باید با اینمی نعمت خوشحال شود و زمان انسان احساس خوشی قلبی در دل از او ایجاد میشه که حقیقتا ارزش قرآن کریم را بدانه. و همین خاطر وقتی الله متعال در مورد قرآن کریم صحبت میکنه، خصوصیات قرآن کریم را ذکر میکنه و در نتیجه امو برداشتی را که مؤمن از قرآن داره او را یادآوری میکنه. الله متعال میفرماید بسم الله الرحمن الرحیم، سوره یونس آیت 57 تا 58: یا ایها الناس، ای انسان ها، ای بشریت، و ای آخرین پیام هایی است که الله برای بشریت نازل میکنه و خطابش عام هست، شامل همه انسان ها میشه. جالب است که تنها مؤمنین را الله مخاطب نمیسازه، بلکه با صیغه ناس این خطاب خود را آغاز میکنه. قد جاءتکم، به تحقیق آمده از جانب الله تبارک و تعالی برای شما موعظه، یک پند و نصیحت بسیار بزرگ و بسیار قابل قدر و ارزشمندی از جانبی کی؟ من ربکم، از جانب پروردگار شما، خالق شما و رازق شما و کسی که همه هستی شما به ید بلا کیف او هست. و شفاء لما فی الصدور، و دیگه این شفا دهنده هست او امراضی که در قلب انسان ها وجود داره. یعنی همه امراض معنوی علتش جایگاهش قرآن کریم است. اگر یک نفر کافر هم میشه در حقیقت به خاطر امراض قلبیش است، اگر یک نفر مشرک هم میشه، اگر یک نفر امی که دیدین در نماز پابندی درست نداره سرش حساب نکنین که اون عاقبت میزنه. این واقعیت است، این واقعیت است. به خاطر چی؟ به خاطر این حکم الله است. اما قدر که تو شعار جهاد اصلا میتونی خیلی خوب باید باشه، این فریضه الهی است، اما چقدر به احکام اخلاقی دین پابندی، چقدر از محرمات خود دور میکنی، چقدر در زبان دروغ نیست، چقدر در زبان غیبت نیست، چقدر در زبان تو امینا را که بدون اینا نه خون دادن کار دارن نه پیسه هم مصرف میشه، تو به اینا پابندی؟ آیا اینا فرض نیست؟ آیا راست گفتن فرض نیست؟ آیا ترک کردن غیبت فرض نیست؟ آیا ترک کردن بهتان فرض نیست؟ آیا با مردم برخورد نیکو داشتن فرض نیست؟ اینا خب مصرف هم ندارن، اینا هم نیکویی هم کار ندارن، اینا رو انجام دادی. پس چیست؟ معنای گپ چیست؟ معنای گپ است که ما گپ جات میزنیم، از لحاظ عملی چی داریم؟ تقصیر جدی داریم. چرا این کارو میکنیم؟ برای اینکه می نفس خدا کمی راضی نگاه کرده باشیم. فهمیدین که والا تو بسیار مسلمان خوب محکم هستی دیگه، یعنی ببین گاهی وقت خدا درس هم میدیم، این این جای رو نمیگیره. تلاش ما همی باشه که به معنای واقعی کلمه دین را در زندگی خود عملی بکنیم.